یک مردمی 1.5 میلیون جمعیت داره، از لحاظ اقتصادی ضعیفترین طبقه در خاورمیانه، از لحاظ تعلیم و از لحاظ این تحصیلات اینا در پایین ترین سطح در تمام خاورمیانه. این شیعان لبنان از همه عقب مانده تر، از اقتصاد از همه عقب مانده تر، نفت دارن نه هیچی ندارن. اینا برن در برابر بزرگترین قدرت های دنیا بیستن اونا رو شکست بدن. این عقل یا این خرگریه؟ شما از یک بچه 5 ساله بپرس میگه این خرگریه، این خودکشیه. خب اون قدرت خاورمیانه کن با شما کاری نداره، شما چسبیدی به اون که من میخوام شما رو نابود بکنم. ما میخوایم که فلسطین رو مثلا آزاد بکنیم، اسرائیل از باید محو شود. اونا که نگفته که ما میخوایم شیعه رو محو بکنیم. درسته؟ پس ای شیعیان بدانید که این مراجع شما اینا خرند. اینا عقل هیچ عقل نداره، هیچ. چندین بار، این اولین بارم نیست، چندین بار